بسم الله و الصلاة و السلام علی رسول الله. اما بعد، برادران و خواهران اسلامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدوار هستم که جور و صحت و سلامت و تندرستی عافیتی همراهتان باشه. در هر جایی که باشید جور و صحتمند بوده باشید. به توفیق و رضای الله رب العالمین دوباره با درس خود آغاز میکنیم که درس ما و شما رابطه از کتاب دروس اللغة العربیه، درس 12 به طور کتاب است، اما به طوری که من و شما درس میخوانیم درس 3 و یا 31 درس است. الدرس الثاني عشر، درس 12. سعاد، السلام عليك ورحمة الله وبركاته. البنت وعليك السلام ورحمة الله وبركاته. سلام میکنه و جواب میده. کیف حالك یا بنتو؟ چه حال داری ای دختر؟ انا بخیری والحمد لله. ما الحمد لله خوب هستم. من این انتی؟ تو از کجا هستی؟ انا من الرياض. من از ریاض هستم. باز پرسان میکنه ما اسمکی؟ اسم تو چیست؟ جواب میده اسمی آمنه. تو نام من آمنه است. این ابوکی؟ پدری تو کجاست؟ ابی هنا فی المدینه المنوره. پدر ما در آنجا در مدینه منوره. و موجه فی المدرسه الثانویه. و راهنمایی است در مدرسه ثانویه. و این امکی؟ و مادرت در کجاست؟ پرسان میکنه درباره کاروبار پدر و مادرش. هی ایضا هنا. همچنان مادرم هم در مدینه منوره است. هی طبیبه، دکتر است. فی مستشفى الولاده، در مستشفى، در شفاخانه ولاده زایگان. و من هذه الفتاة التي معك؟ و این دختری که همراه تو است این کی است؟ اهی اختکی؟ آیا خواهر توست؟ لا. جواب میده نه خیر. هی بنت عمی؟ این دختری کاکایم است. ما اسمها؟ اسمش چیست؟ اسمها فاطمه. نام او فاطمه است. اهی زمیلتکی؟ آیا همکار تو است؟ در کاروبار تو، در درس تو همراه تو است؟ انتقال به صفحه بعدی میکنیم. لا نه خیر. انا فی المدرسه المتوسطه. من در مدرسه متوسطه هستم. و هی فی المدرسه ثانویه. و او در مدرسه ثانویه است. یعنی او بلند خوانده است و ای متوسط است. الکی اختون؟ آیا تو خواهر داری؟ لا مالی اختون. نه من خواهر ندارم. وقتی که مالی اختون بگیم، مالی در اینجا معنای دیگر میشوه. مالی ما، بلکه مالیه اختون میگه. نیست پیش من مالیه اختون، ندارم من خواهر. مالیه. الکی اخون؟ آیا برادر داری؟ نعم بله. لی اخون کبیر. ما یک برادر بزرگ دارم. و هو طالب بالجامعه. و هو شاگرد است در جامعه. و من هذا الطفل الذي معك؟ و این خرد بچه کیست همراه تو؟ هو ابن اخت، هو ابن اخی. و بچه برادرم است. ما اسمه؟ اسم او چی است؟ اسمه سعد. نام او سعد است. امك فی البیت الان؟ آیا مادر تو همین حال در خانه است؟ لا ذهبت الى المستشفى. رفت به طرفی مستشفى، رفت به طرفی شفاخانه رفت. ان شاء الله حل تمارین درس بعدی انجام میدهیم و بالله توفیق.